منتها خب اینا من گفتم خب الان اینا تصمیم نگرفتن و قهرمان قرار میده قانون که تصمیم بشه 14 بیاد یه مجلس درش رای بگیرن، ولی همون هیئتی که خودشون قوانین رو داشتن تدوین میکردن و تنظیم میکردن خودشون اختلاف پیدا کردن و به نتیجه نرسیدن و اصلا اون به پارلمان خب ما گفتیم که اون فعلا درست نگیشه، ولی ما یه مبارزه رو شروع کردیم. این مبارزه که ما شروع کردیم خیلی خوش اومدید بچه‌ها. گفتیم این مبارزه که ما شروع کردیم خب با نرفتن اون لایحه هم به مجلس نباید تعطیل بشه، چون اونو بالاخره اگه کشش بدن و اگه مثلا حتی تا انتخابات بعدی مجلس هم بودن کشش بدن بعد به نتیجه مثبت میرسن، یعنی اون قوانین تصویب بشه، یعنی مبنای سیاست پناهنده پذیری دولت سوئد قرار میگیره. ممکنه یه اصلاحات کوچیکی فکر کنم جلسه زیر ناآرام بعد یه جوری راحت کنید با رفتن اون به مثلا مجلس نباید این مبارزه تعطیل بشه. من گفتم که اونو یه روزی اینا میان با هر اصلاحاتی بوده با توجه به اینکه حزب محیط زیست خودش یکی از تشکیل دهندگان دولت هستش، اون رقم خیلی مؤثر بوده مخالفتش، در حال که این قانون به تصویب نرسید و مجلس را پیدا نکرد. خب تلاش اونا بود یه جوری هم تلاش حزب چپ بود. حزب چپ درست دولت نیست، اپوزیسیون هست، تلاش زیادی هم کرد که این قوانین تصویب نشه. خود جوانب مختلفی داره که قبل از اینکه پناهندگان رو نشونه بگیره، به نظر ما گفتیم توی نامه هامون به دولت اینا همه گفتیم قبل از اینکه خود پناهندگان رو نشونه بگیره این قوانین خود جامعه سوئد رو نشونه بگیره، یعنی اون ارزش‌هایی که تو سوئد وجود داشته و بر مبنای اون خیلی از پناهندگان توی سالهای سال اومدن توی این کشور اجازه اقامت گرفتن، به زندگی نسبتاً خوب دست پیدا کردن، به رفاه و امکانات تو شغل و تحصیل دست پیدا کردن، ولی این قوانین میره که یه شرایطی رو به وجود بیاره واقعاً پناهنده و مهاجری که وارد این کشور میشن بعد از تصویب این قوانین به اونجا دیگه کار پیدا نمیکنن اصلا. یعنی طرف میخواد تمام سیاست پناهنده پذیریشو بر مبنای اجازه اقامت موقت تنظیم کنی، یعنی دیگه تو هیچ علاقه، هیچ آرزویی، هیچ امیدی حتی برای اینکه یه روز به تو اقامت بدن نداری و این خودش یه فاجعه است. من مهاجری که ممکنه هیچ وقت به کشورم نمیتونم برگردم بعد بیام تو همچین جامعه اقامتم نگیرم، دلخوشی اینو نداشته باشم، یه زندگی خوب داشته باشم، خب معلومه که به داخل این جامعه راه پیدا نمی‌کنم. هر چی هم آدم خوبی هم باشه، هر چی هم تحصیلات خیلی عالی هم داشته باشه، هر چی هم آدم خیلی با تجربه و متخصصی هم باشم، بازم راه پیدا نمی‌کنم مادام اجازه اقامت من موقت باشه. گفتن میشه مثلا، ولی خودشون هم ارزیابی کردن، گفتن در پس تصویب این قانون میتونه سالی 40,000 نفر کمتر اجازه مثلا پاسپورت سوئدی داشته باشه، یعنی medborgarskap، یعنی بشی سیتیزن، یعنی بشی شهروند سوئد. برای چی اتفاق میفته؟ برای اینکه تو تا اجازه اقامت دائم نداشته باشی نمیتونی مثلا سیتیزن این کشور بشی، 100 سال اینجا باشی. اون مبنا باید اجازه اقامت دائم داشته باشی تا بتونی بنابراین این ضررش این
ضرر دیگه که برای جامعه داره این که بالاخره این همه پناهنده هر چندم اونا بتونن مرزه رو بگیرن، هر چندم اونا بتونن مثلا سیاستشون رو سخت گیرانه و پناهجویان موج بهشون جواب منفی بدن، حتی از خونه های اداره مهاجرت بیرونشون بکنن که خیلیشون رو بیرون دارن میکنن. ولی اینا خوب از این کشور بیرون نمیرن. حالا ممکنه تک و توک برن توی کشورهای دیگه، برن توی انگلیس، آلمان، جای دیگه، ولی خیلیشون توی شنگن هم اگه باشن دوباره برش میگردونن اینجا. هیچ امیدی نیست برن توی کشور، مگه این کلیس اونم 50-50 است. 4 روز دیگه تعداد بیشتری برن یه تصمیم میگیرن همشون برن. یعنی اونم درمانی نیست برای این درد واقعا. اونم راه حل نیست، راه حل عمومی‌تری باید پیدا بکنیم که خب این جامعه همه اینا میان مخفی میشن، همه اینا میرن غیر قانونی میشن، همه اینا بدون کارت شناسایی میشن، بدون کمک هزینه میشن، بدون کار میشن، بدون تحصیل میشن. خب موقع چی میشه؟ جامعه خشن میشه. جامعه مهاجر و پرنده‌ای که این شرایط رو پیدا کرده، حتی خودش، حتی خانواده‌اش، بستگانش متنفر میشن. یعنی چی؟ مگر میشه من 4 سال و 5 سال توی مملکت زندگی کنم، مملکتی که بالاخره تا رفاهی داشته امکاناتی داشته، الان محروم میشه. خب میره چیکار میکنی؟ ممکنه دزد بشی، ممکنه خلافکار بشی، ممکنه آدمکش بشی، ممکنه در پس این همه چی بیان. اونم تبدیل میشه به راسیست علیه سوئدیا دیگه. یعنی من اگر اینجوری بشم خودنگران میشم، ناراحت میشم. وقتی تو همه راه رو از من ببندی، به عنوان یه پناهجو، به عنوان کسی که اومدم پناه در این مملکت، راه بهم بدی، امنیتمو تضمین بکنی، رفاه و امکاناتمو تضمین بکنی بر مبنای قوانین و کنوانسیون ژنو. ببین این خیر نمیکنن. آدما به آدما اقامت میدن. اقامت، اجازه اقامت، پناهندگی یک حق داده شده است. یعنی کسی که بتونه ثابت کنه واجد شرایط پناهندگی هست، باید بهش پناهندگی بدن بدون هیچ چون و چرایی. بنابراین پناهندگی اینجوری نیست که ما بیایم دست پهن بکنیم و خواهش بکنیم که به ما اقامت بدیم که از گرسنگی اومدیم، از فقر اومدیم، از استرس و درگیری و جنگ و ناامنی اومدیم. بله، از همه اینا اومدیم، اما ما پناهنده ایم، ما سیاسی هستیم، ما آدمایی هستیم به خاطر باورمون، باور سیاسیمون، به خاطر اعتقادات مذهبیمون، به خاطر جنسیتمون یا گرایش جنسیمون توی اون جامعه امکان زندگی نداشتیم، یا زندگی بهمون خیلی سخت می‌گذشت، یا تحت فشار بود، یا تحت پیگرد قانونی بود. خب مجموعه اگر ما هر چی بگیم در مورد کشوری که من و شما اومدیم کم نگفتیم. اگر بگیم سطح اعدامات در ایران بالاترین از همه دنیا هست، هیچ دروغ نگفتیم. اگر بگیم به سطح شکنجه تو ایران هست، من هیچ دروغی نگفتیم. واقعیت رو در این بیان. اگر بگیم که در آبان ماه از نزدیک به کله آدم‌ها شلیک کردن و 22 نفر فقط کودک رو کشتن، دروغ نگفتیم. و بگیم اگر 7000 نفر آدمو دستگیر کردن، شکنجه کردن، مرعوب کردن، ترسوندن، خانواده هاشون رو وادار کردن نفس نکشن، دروغ نگفتیم. از بطن همچین جامعه اومدیم. در نتیجه ما اینا رو باید مرتب پمپاژ کنیم تو گوش سیاستمدارای سوئد، دولت مردان سوئد و همه کشورهای دیگه. من گفتم ما ممکنه خیلی تلاش کردیم ما به دیگران رو همراه خودمون بکنیم، ملیت‌های دیگه، پناهندگان دیگه، افغانیا، خیلی دیگه، ولی هنوز زورمون نرسید. هنوز نتونستیم اینا رو قانع کنیم که با هم کاری بکنیم، نیرومون رو سر هم بذاریم، قدرت بیشتری داشته باشیم، امکانات بیشتری به دست بیاریم و تلاشمون خیلی مؤثر بشه، خیلی تاثیرگذار بشه، دیده بشه وسیعاً، ولی نتونستیم کارو بکنیم. من خودم فکر کردم که این بحث رو بیاریم اینجا بکنیم، خود پناهجویان ایرانی جلو بیفتن، این کار باید بکنیم. ما پناهجویانی هستیم دلایل فردی داریم،
مثل هیچ قشر دیگه ای تو دنیا نیست. ما از جنگ خیابونی نیومدیم، ما از شرایطی نیومدیم که بمب انداختن روی سر خونه مردم فرار کردیم. ما دونه دونه به خاطر شرایط سخت زندگی اومدیم. تحت تعقیب بودن، مرعوب کردن، اجازه ندادن به فعالیت، روزنامه‌نگاریم اجازه بهمون نمیدن، روزنامه‌مون اونجوری که خودمون دلمون میخواد، کتاب نویسیم اجازه نمیدن اونجوری که خودمون سر این کتابشو میذارن وزارت ارشاد، 6 ماه 2 سال 3 سال خاک می‌خوره، برایش هم ممنوع انتشارش میکنن، روزنامه رو طرفو میبندن. اگه فعال حقوق بشر باشی میبرن تو زندان 15 سال مثل بقیه زندان برات میبرن. و اگر چپ چپ تو خیابون بهشون نگاه بکنی پرونده سازی برات درست میکنن، امنیتیت میکنن، بهتر نمیکنن، بهتر نمیگن سیاسی هستی، میگن مشکل امنیتی داریم باینا. به همه زندانیان سیاسی میگن امنیتی، حتی به اونایی که به خاطر اعتقادات مذهبی دستگیر شدن بهشون میگن امنیتی، به خاطر اینکه میخوان یه مذهب مسیحی رو بیارن، میخوان یهودی رو بیارن، میخوان مثلا بهایی رو بیارن، میخوان رو گسترش بدن توی جامعه یا هر عقاید دیگه. همه اونا فعالیتشون توی ایران ممنوعه، اجازه فعالیت. پس اگر اینجوریه، پس اگر همه ما موافق اینجوریه، دیگه اینکه من توی کلیسا هستم به تو مربوط نیست، اینکه من پیش اسدی هستم به اون یکی مربوط نیست، من ممکنه به خاطر جنسیت اومده باشم حتی از خانواده‌ام فرار کردم، نه از دولت مربوط نیست. جواب این موضوع رو نمیده. اینا باید در کنار هم باشه. ما یک خواست مشترک همه اینا دارن، همه این طیفه‌ای که گفتن، اونم اجازه اقامت تو این کشور راه پیدا بکنن مثل هر انسان دیگه به یک زندگی نرمال. آدم راه پیدا بکنه نون داشته باشه، من راه پیدا بکنه کاری داشته باشه، شغلی داشته باشه، تحصیلاتی داشته باشه و اون امید و آرزو رو پیدا بکنه توی این جامعه در زندگی میکنه، ترس نداره. فردا این پروسه تمام شد گوشیشو میگیرم بیرونش میکنم. من همین کار میکنم، تمام خواسته من همینه، چیز دیگه جز این نیست. پس برای این ما میتونیم نه تنها اینترنتی که الان توی این سالن هست، میتونیم 10 برابر بیشتر از این ایرانی رو جمع کنیم، افغانی رو جمع کنیم، دیگران رو جمع بکنیم و اینا رو سرهم بکنیم که کار بزرگی بکنیم. میتونیم پمپاش بریم تو جامعه، میتونیم یک کمپین ادامه دار. من اومدم میگم کمپین ادامه دار، من اعتقادی به این ندارم بریم توی برونز پارکن 2 ماه تحصیل کنیم بعدش هم بگیم تا به همه ما اقامت ندیم ولکن نیستیم. اصلا همچی چیزی امکان پذیر نیست. من تو این جلسه نمیخوام این دلخوشی با کسی بدم. کمپین انواع و اقسام کارهای مختلف داره، همونجوری که این دوره ما انجام نامه می نویسی، این نامه رو نوشتی بر روایت دیگه، این بار نامه می نوشتی روایت دیگه، این بار نامه کوتاه‌تری می نویسی، این بار خاصات و خلاصه‌تر، این بار سعی میکنی که اگر نتونستی مطبوعاتیش کنی سعی میکنی مطبوعاتیش کنی، این بار اگر نتونستی همه احزاب و مثلا در جریان بذاری بیشتر اینا رو در جریان. کما اینکه من تمام اون نامه هایی که به انگلیسی، فارسی، سوئدی همه اینا حتی ویدئویش کردیم بخش انگلیسیشو، بخش دونه دونه باور بفرمایید دونه دونه برای خیلی از سیاستمدارای شناخته شده روی ایمیل شخصیشون فرستادم، در ایمیل دپارتمان‌های مختلف دولتی تا ایمیل خود مثلا ریکسداگ، خود مجلس، تمام احزابی که اونجا هستن قدرت دارن، از راسیستاشون تا سوسیال دموکراتشون تا احزاب غیر دولتی دونه دونه اینا تمام رسیدش هم گرفت. شادی اینجا هست، بچه‌های با فدراسیون همه اینا رو میدونی، یعنی نزدیک اینا رو دیده خودش بخشی از اون کار هست. میخوام بگم فشار ما اینجوری بود، اینجوری کار کردیم. این نامه انگلیسی ما یکی از خانم‌ها میخونه، خیلی انگلیسی سطح بالا است، خیلی تاثیرگذار بوده. من یکی از این مجلسی ها میام نوشته بوده شما کار خیلی بزرگی دارید، مجلسی ها بوده شما کار خیلی بزرگی دارید. اینو بهت بگم زمستون که من نامه نوشته بودم این بچه ها تحصیل کرده بودن،
نامه منو برده بودن، نامه فدراسیون برده بودن توی کمیته پارلمانی مجلس، اونجا مطرحش کردم، من منتشرش کردم، عین همونی که مجلس نوشته بود برای من، همون منتشر کردم. گفتم این جواب نامه ماست. بالاخره این نامه میره توی جلسه رسمی مطرح میشه. نگفته بودن چه تصمیمی برای شما گرفتید یا دارید میگیرید، ولی همین که نامه اینقدر میره مطرح میشه بالاخره تاثیرگذاره. حداقل اینو میگم که ایرانی هم مثل که پیدا کردن، ایرانی هم مثل که مثل بقیه نیستن، ولکن نیستن، میجنگن برای اقامتشون، میجنگن برای زندگیشون، میجنگن برای که امنیت پیدا بکنن توی مملکت و باید هم بجنگن و راهش هم همینه، راه دیگه نیست. پراکنده بشیم کاری نمیتونیم بکنیم. ببین من میفهمم جایگاه مشاوره فردی رو میفهمم، جایگاه کیس فردی رو میفهمم، میدونم هر کسی یک کیس فردی داره توی چارچوب معینی، توی اتاق دربسته‌ای با یک کارمند دولت یه روز میشینه داستان زندگیشو مطرح میکنه. مطمئن داستان زندگی ممکنه بعضیا خیلی ابتکار به خرج بدن و 4 روز بیشتر بیان با من مشاوره بگیرن یا هر کسی دیگه توی زمینه آشنایی که همون داده بتونه اقامتشو بگیره، ولی همه اینجوری نیست، همه نمیتونه این کار بکنه و حتی اگر 15 تا 20 تا مشاوره خوبم بگیری از این بابت این خبران نیست. در نتیجه ممکنه خیلی قطر چکور باشه واقعا اجازه اقامت از این بابت، خیلی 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 پایین، اونم اقامت موقت. در نتیجه خب ما باید چکار بکنیم؟ جواب این مسئله رو بدیم. ممکنه همه شما بگید خب ما تراجع هستیم، قدرت نداریم، تعدادمون هم خیلی زیاد نیست، ممکنه زبان سوئدی خوبم بلد نیستیم، انگلیسی خوبم بلد نیستیم، به زبان این مملکت هم خیلی آشنا نیستیم، پس ما چیکار میتونیم بکنیم؟ یا من میگم اینا هیچ کدوم تاثیر نداره. یه اراده خیلی مهمه، یه اراده جمعی، یه اراده فردی حتی. من توی این جلسه میگم 7 نفر 10 نفر بلند میشم میگم خب من میخوام فعال این کمپین بشم. این کمپین لایه‌های مختلفی داره. یه روز میریم دم در مهاجر، 2 روز میریم پلاس پارک، همون پلاکاردهایی که درست کرده بودیم اون خیلی خوبه، اونا رو بیشتر هم میکنیم، فکر میکنیم چه چیزایی دیگه باید بنویسیم. به زمان این مملکت هر روز میریم میگیریم، هر روز نه شاید مثلا هفته یک بار میریم کار میکنیم، کلار 6 رو تهیه میکنیم، همون عکس‌ها همون اکسیونا هر روز میگیم اینا پناهندگان ایرانی هستند، اینا این کارو کردن، دوست رو فرده بودن، فصله ما هست. یه اطلاعی کوتاه میفرستیم انگلیسی سوئدی و روی ایمیل‌های پارلمان در مهاجرت و خیلی از این دستاندرکاران میفرستیم. کاری که باید بکنیم این هست. نباید کوتاه بیایم، نباید مثلا زن رو بزنیم، نباید سرد بشیم، باید ادامه بدیم. باید هر روز بیاد یک خون تازه تو رگ این فعالیت وارد بکنیم. اینا فقط جواب میده، دراز مدت جواب میده، کوتاه مدت جواب نمیده. ممکنه فشار ما باعث بشه کم ببینی امروز فلانی اقامت گرفت، امروز اون اقامت گرفت، اینه امروز اون وقت درگاه حضوری نداشت ولی امروز درگاه حضوری اومده، میره اونجا راحت حرف میزنه، جلسه بزرگتریه، وکیلش هست، در مهاجرت هست، 4 تا از دادگاه میاد، مترجم هست، مجموعاً اونجا میتونی اینا رو قانع کنی. بنابراین اتفاقات اینچنینی هم ممکنه بیفته. ممکنه هیچ وقت تسلیم اراده ما نشد که به طور جمعی هم بیان به ما اقامت بدن، ولی یکی از کارهای مهممون باید این باشه، بگیم اقامت جمعی. من توی اون نامه‌ای که نوشتم گفتم 3 تا خواست داریم. یکیش اینه با توجه به موقعیتی که الان سوئد میاد، کرونا اومده، شرایط سخت اومده، بسیاری از این پناهندگان مال امروز نیستن، مال 6 سال پیشه. 3 تا جواب ردی گرفتن، پروندهشون بسته شده، یا بعضی از اینا یه دونه تصمیم گرفتن براشون. بعد از این تصمیم الان حدود 3 سال میگذره، نه دادگاهی هست، نه رسیدگی هست، نه هیچ از اینا هست. پس بیاین به اینا الان که میخواین این قانون سخت و مثلا بیاین تصویب بکنین، به این طیف اقامت جمعی بدین. این یک خواست مهمه باید روی این بکنیم. این که امنستی اسمش میذاریم، غیر امنستی میذاریم، اقامت جمعی میذاریم، بحث دیگه.
هرچی هم بذاری من موافقشم، کاری باید ندارم، جمعی این یک کاری باید بکنیم. دو اینکه ما بالاخره می‌بینیم که سوئد از قاعده خارج شده، یعنی سیاست پناهندگی سوئد از قاعده خارج شده، یعنی اون چیزی که مرسوم بوده توی مثلا چیزی که تو سازمان ملل تصویب شده بین سال هاست بر مبنای همون قوانین سازمان ملل پناهنده رو بپذیرن، الان از این خارج شده. سوئد باید برگرده و قبل از قانون قبل از سال 2016، یعنی اون چیزی که قبلا بوده. این هم یکی از خواسته همون رو باید توش بکنیم. خواست دیگرمون اینه که ما به من ایرانی ها بعد توجه به اون شرایطی که الان سند عفو بین الملل رو حتما دیدین، شاید همتون نرسیدین، 100 و خورده صفحه هست. تصویری که از اوان ما داره دل یعنی اگر بخونی شب نمیتونی. هرچند من و شما خیلی از این صحنه ها رو دیدیم ویدیوهای زنده رو دیدیم توی همین تلویزیون سوئد. من چند تاشو دیدم. خبرنگار شوکه بود، میگفت که من اینا رو از دست چندم نگرفتم، کپی نیست، اینا رو مستقیما از خیابون گرفتم، اینا مستنده. شوکه بود توی تلویزیون سوئد. من خودم اون موقع قشنگ نگاه کردم و گوش کردم. بنابراین از این صحنه ها 72 مورد شکنجه، ارعاب، تیر به کله زدن، مرعوب کردن، ناپدید کردن، انواع اقسام از اینا رو عفو بین الملل با استناد به ویدیوهایی که، اسنادی که، خبراتی که خانواده ها برش فرستادن، افرادی که تو خیابون فرستادن، اینا رو تهیه کرده و به زبان انگلیسی خوشبختانه یک هفته است داره میره روی ایمیل دنیا، در دنیا از این ماجرا خبر پیدا میکنه و این خودش خیلی مهمه برای ما. میخواستم بگم که با توجه به این مجموعه، با توجه به آبان ما، با توجه به هواپیمایی که زدن، با توجه به 96، با توجه به همه اینا که الان اتفاق میفته، کسانی که اومدن نامه نوشتن گفتن باید از خامنه‌ای رد بشیم، قانون اساسی اون کشور دوباره بازنویسی کنیم، همشون تو زندان. هر کس اومد چیزی گفت فردا تو زندان، هر کس اومد سر تلویزیون خارجی حرفی زد فرداش تو زندان. بگیم اینا هست، کارگر رو تو زندان میبرن، دانشجو رو تو زندان میبرن، نویسنده رو تو زندان میبرن، زنایی که برای حجابشون میجنگن تو زندان میبرن، حقوق بشری رو تو زندان میبرن. هیچ کس نیست، هر کسی در میان میرن تو زندان. خب پس پناهندگان ایرانی هم بخشی از اونان دیگه. پس بیان سیاست سخاوتمندانه در مورد ایرانی باید داشته باشید اروپایی کلا. بعد توجه به این موقعیتی الان اون شرایطی هست. این سه خواسته اصلی است. من خودم خیلی روش فکر کردم. اینجا هم بحث میکنیم، موارد دیگه ای هست اضافه میکنیم، ولی من بیشتر از اینکه بحث بکنم اینا رو بگم، بیشتر اینه که آیا ما موافق این همچین کاری بکنیم، موافق این کمپین رو اونجوری ادامه بدیم، توافق داریم با هم. از این جلسه رفتیم بیرون، این به ملکه ذهن ما تبدیل میشه، دیگران رو شریک میکنیم، چه اونایی که دوستامون هستن سال از اینجا اقامت دارن، چه اونایی که پناهجوی دیگه ای هست خوششون نیومده بیان توی جلسه یا وقتشون نه، که من میدونم ده‌ها موردشون بخاطر کاری، بخاطر وضعیت کاری نتونستن، ده‌ها مورد سر کارن و نمیتونستن و اگر می‌بودن کارشون نتونستن، ولی بعض روزهای دیگه اونم میتونه زیاد. میخوام بگم که ما باید به این کاری جوری کنیم. این چیزی هست که فدراسیون ما، سازمانی که من در اصلش هستم، میخواد این کار. اگر همه اونایی که خیلی موافقن بیرون که اینجا مگه موافق باشیم این کار، شما هم نه این کار رو نکنیم، من خودم این کارا رو میکنم، همون کارهای مطبوعاتی و نام نوشتن ها و عدد کار دیگه ای که از من واقعا مسئولیتم هیچ وقتی نبوده که بیام توی لوکالی بشینم دونه دونه به پناهندگان مشاوره حقوقی بدم، ولی اینقدر فشار روی پناهنده زیاده، تو ناچاری دست بکشی از نامه خوبی که باید بکنی، از فکر خوبی که باید بکنی، از کارهای دیگه عمومی که باید بکنی، هی مشاوره بدی تا خودت هم خورد میشی. خودت هم خورد میشی. من 4 تا پناهجوی افغان اومده بودن دیروز اونجا پروندهشون رو نگاه کردم. اونم گریه میکردم، منم گریه میکردم. یه شرایطی از زندگی رو برای من میگفتن باور میکنه حالا بد شد. و من چقدر اینا رو ببینم، چقدر با این پرونده باید تکی
سر و کار داشته باشه. مگه چقدر میتونیم بکشیم؟ من نمیدونم تمام شما بیان جای من همتونم این کار بکنین، همتونم مثل من بلد باشین، مشاوره فرهنگی بدین، خسته میشین، بعضا نمیرسین، بعضا خیلی کم میان، چون اصلا یک دو صد نیست، هر روز میاد از این بدترم. بنابراین راه دیگه باید پیدا بود. این حرفا رو نزدم برای اینکه مشاوره نمیدم، من مشاوره رو میدم، حتما میدم، هر کس وقت بکنم، شبم بوده وقت میذارم، کسی که میخواد بره مصاحبه قبل از اینکه با من حرف بزنه شاید مصاحبه خیلی بهتری پیدا کنه، مصاحبه خیلی بهتری داشته باشه. حتما اون کار رو هیچ وقت قطع نمیکنم، چون فکر کردم اون خیلی تاثیرگذار بوده در روند کار. بنابراین اون به سر جای خودش میمونه، ولی این کارهای فعالیت عمومی باید به نظر من برجسته میداره. این بحثیه که من دارم، این باید برجسته بیدم، این باید جامعه سوئد ببینه، دولت سوئد ببینه، احزاب باید ببینه و در موردش حرف بزنه و اینا رو ناچار کنیم در مورد ایران یه جور دیگه فکر کنن. اینا رو ناچار کنیم که بس شمایی که اینقدر از حقوق بشر و از این حرفا میزنید، چرا لاس میزنید و این جنایتکارا بابا جلو چشمتون این همه آدمو تیر زدن کشتن؟ آخه این بس نیست؟ خجالت نمیکشین واقعا شما؟ با اینا رفت و آمد دارین، با اینا رابطه دیپلماتیک دارین، با اونا رابطه اقتصادی دارین، فلان دارین. باور کن خجالت آوره. زن سوئدی مدرن امروز پا میشه وزیرشه، میره اونجا حجاب میپوشه، در مقابل خامنه‌ای میشینه حرف شد. این دردآوره. ولی اینا رو بگیم. ما خیلی اینا رو گفتیم، ولی باید بیشتر بگیم. پناهندگان ایرانی پناهندگان مدرن، امروزی هستند، سکولار هستند، تحصیل کردن، تاثیرگذارن. آدم‌ها فقط از گرسنگی فرار نکردن، از این جامعه به فلاکت کشیده فرار کردن. خب مادام اینجوریه، ما باید همین بریم حرفا رو بزنیم، مکتوبش کنیم، خودتون دونه دونه تون حتی نامه بنویسید، سر پروندهتون ول نکنید، پروندهتون رو ببرید بخونید، قشنگ جوابشون رو بدید، همون فارسی بنویسید، میخونن، نگران اصلا نباشید. مترجم میگه فقط کافیه شماره پروندهتون بالاش بذارید، پروندهتون رو پیدا کنید، میخونن، جواب میدن. بذار صدها نامه اینجوری بره برو. اینم بخشی از کمپین باید باشه. یعنی فردی هم این کارو باید توی پرونده ول نمی‌کنیم، وکیل میگیریم ول نمی‌کنیم، نمیدونم کارهای دیگه میریم توی مصاحبه خراب میشه پوسترشون، نکنه این کارو دیگه، مثل قبلا ظاهر نمیشه، یه جور دیگه ظاهر میشه. میگم این گزارش سازمان عفو بین‌الملل لطفاً بخون. سازمان عفو بین‌الملل دیگه عبدالله اسدی نیست، میگه خیلی مخالف جمهوری اسلامی زیادی هم بارش میکنه، مال اون است. سازمان بی‌طرف عفو بین‌الملل بی‌طرف دیگه، یه سازمان بی‌طرف بین‌المللی اومد اینو تایید کرده، من تایید نکردم. شما اینو نگاه بکنید، بعد خجالت بکشین، رابطتون رو با این تنظیم کنید، یه جور دیگه کنید. ظریف رو نیارین اینجا، ببینید که ایرانی‌ها سوراخ به سوراخ دنبالش رفتین، نمیتونستین جلو مردم رو بگیرید. خب چرا میارینش؟ چرا این رابطه رو ادامه میدین؟ باور کن اگه دولت دیگه فردا هر جنسی هم باشه بیاد اونجا، رابطه اقتصادیش 1000 برابر بهتر خواهد بود. بس مگه قرار رابطه اقتصادی به دنیا بهتر خواهد بود؟ و این تازه سرمایه گذاری هم توی ایران هیچ کدوم از امنیت ندارن، همش میگن متزلزله، همش میگن نامتعارفه، هر روز ممکنه بیفته، هر روز ممکنه برای دیگه سرش بیاد، سرمایه ما از دستمون بره. و این هم دارن میگن دیگه. ولی از بس که اینقدر اینا پا دادن به اینا، واقعا آدم بعضی وقتا حالش خراب میشه از این شرایطی که درست کرده. بنابراین من حرفمو کوتاه کنم، من طرفدار اینم که کارای اینجوری بشه و برای کارای اینجوری مظلومات میخواد، وضعیت مالی بهتری میخواد، درگیر شدن بچه‌های خیلی بیشتری میخواد، مسئولیت پذیری میخواد، دلسوزی میخواد، درایت میخواد، کار شبانه روزی میخواد، خستگی میخواد، سرما باید بیاد بیرون، گرما باید بیاد بیرون، ممکنه یه ساعته اسکارتو بزنی بیای، تمام اینا رو داره. من میپذیرم خیلی از شما اگر سر کار نرید ممکنه صاحب کارتون جوابتون کنه و فردا نتونید اینجا کنه شده.
این یک وضعیت واقعی است. ولی با وجود همه اینا ما میتونیم باز هم جمع بشیم این کارمون رو. بعد اگه جمع شدیم و چند جلسه میگیم کارا چیه؟ امروز این کار رو. هفته بعد کار دیگه، هفته بعد جنس دیگه است. یه روز در مهاجرت، یه روز هم میریم در حزب سوسیال دموکرات، حزبی که در قدرت هستش. میگیم آقا شما بیاین یک کاری بکنید. میخوام بگم از این جنس کار باید بکنم. من حرفمو تمام میکنم. خیلی ممنونم که گوش کردیم حرفای من. نوبت میدم بچه ها وقت کافی هست. اظهار نظر کنیم، صحبت کنیم، ببینیم نظر شما چی. ما اول در اول از شما تشکر میکنم که همچون جلسات در برابر مردم در دیگر و دیگر خصوص ماجری تشکیل میکنیم. بسیار خوش هستیم. تشکر از احساستان از اینکه همکاری میکنیم با مردم. فقط یک چیز ما نظر شما را میخوایم که در این مورد که وقتی که همچون همطور یک جلسات میگیریم، آیا شما نمیتونید که مثلا همون کسایی که همین مشکلات مهاجرین رفت میگره بعد از اون مسئولین مثلا از بخش میگریشن یک کس را یا از بخش حقوق بشر یک کس را چند کسی که همین مشکلات با اونا بر میخورن و صدای مردم اونا میتونن که برسن به مقامات بلند، اونا نمیتونید دعوت کنید همینجا که درد مردم هر کس میتونه خودش درد خود بگویه، مثلا مشکل خود بگویه. در پاروی شما اینا که وقتی صدای خود بکشن بر از اونا مصاحبه از اینا رو بگن درد از اینا رو بشنون گوش کنن، به نظر من خوب میشه. آیا این کار شما میتونید که دعوت کنین یک چند اشخاصی که بلند و پستن که بتونن صدای همین مظلومی که چند سال مثلا به گفته خودتان 5 سال 4 سال این انتظار اقامت هستن یا ای که مشکلات دارن، مثلا گفته شما اجاره میتن مثلا خودشان به حساب سیا کار میکنن، این البته مشکل است. ببین خب ما فقط نظرتان در این رابطه میخواییم. نه من اوکی، من خب در همین کار میکنم. ما بالاخره میتونید، مگر من باور دارم شما میتونید، شما یک شخصیت هستید که نه تنها امروز سالها در این راه مبارزه کردید. واقعا ما به شما افتخار میکنم. من یک افغان هستم، مگر به شما افتخار میکنم که شما همونطور یک اشخاص از خواهر برادرای ایرانی ما داره که در پالویشان مبارزه میکنن. این شخصا من خودم بسیار برتر افتخار میکنم. من همراه دخترم آمدیم با احترام همین که ما در پالوی شما یک جای شویم، صدای خود بکشیم، چون ما قبولی دارم، اقامت دارم، مگر باز هم احساس درد میکنم، چون ما درد در افغانستان که در همین بخشا ما کار میکردم، صدای مردم بودم، میخوایم همین صدای خود اینجا بلند کنم در پالوی آقای اسدی. بسیار خوشحال هستم شما را میبینم، اما رنگ میبرم. امروز صرف به احترام شما ما اینجا آمدیم با در پالوی آقای اسدی که ما بتانیم که همراه آقای اسدی صدای خود بکشیم، بتانیم که همه مقامات را دعوت کنیم، چون حق ماست، حق ماست ما شما دفاع کنیم. این نیست به این معنی که یک کس قبول شد باید بشینه. این بسیار دیگه بطن چی بگوییم؟ اصلا وجدان زنده نیست. یک کسی خودش قبول میشه و با وجودی که صدای مردم باشه. مثلا من شخصا خودم من نمیتونم میره تعامل کردم. من میخوایم که با دستوری آقای اسدی از شما از هر کسی باشه مهاجر از ما بتانیم صدایشان رو بکشیم، دفاع کنیم که چرا نه اینا کلشان نام خدا با سواسان. آقای اسدی کلا رو گفتم، من بسیار خوش شدم که همه درد ما شما رو گفتم. دیگه من انشاءالله که فقط نظر شما رو میخوایم، نمیتونیم این کار کردم. مرسی مریم خانم. من صحبت شما رو کاملا درک میکنم. ما تمام تلاشمون این هست که چشم اونا رو باز کنیم. یعنی چشم اونا رو باز کنیم، این مشکلاتی که ما داریم باش دست و پنجه نرم میکنیم ببینیم. و ما میخوام بریم در مهاجرت پلاکارد بگیریم، چند بارم رفتیم، میخوام از اون پنجره، از اون شیشه ها اونایی که نشستن ببینن، یا رو بخونن، اعتراضا رو ببینن. اینجوری هم نیست که مثلا فقط ما یه نماینده مثلا میکنیم فردا کنیم یه نماینده در مهاجرت رو بیاریم توی حضور همچین جلسه رو دعوت کنیم، 4 تا نماینده پارلمان رو دعوت کنیم، این کار رو کنیم، ما ولی ما توی شکل تمام زیرمون رو زدیم نیمد.
یعنی میدونستن که اگر بیان توی همچین مجبورشان میکنیم تحت فشار قرار میگیرن، تحت فشار اخلاقی پناهجویان قرار میگیرن، میدونم بهشون حمله میکنن، میدونم که انتقاد خیلی زیاد میکنن ازشون، میدونم همه حرفایی که من زدم دو برابرش رو علیه اونا میزنن، نمیان، یعنی توی این دوره نمیان، مطمئن باشید توی این لحظات نمیان، هر کاری هم میکنین. خب یک بار نامدن دیگه بار نامدن مبارزه میکنیم تا این صدای اینجا رو بشنون خودشان. من کار خودمون رو میکنیم، همه می‌نویسیم، تظاهرات میکنیم، کارهای دیگه میکنیم، هر روز یه جوری مثلا صدای این مردم در بیاد. برایش هم ببین من خیلی جاها گفتم مردم سوئد مخالفتی ندارن با پناهندگان ایرانی، با اقامت پناهنده ایرانی مخالفتی ندارن. مردم سوئد با اسلامی کردن سوئد کار دارن. مردم سوئد ناراحتن از اینکه مدرسه اسلامی توی سوئد دایر هست. مدرسه اسلامی رو ایرانی ها دایر نکردن، اسلامی ها دایر کردن. در نتیجه ناراحتن که اینا میرن در مدرسه رو میگیرن، میگه بچه های من رو نباید گوشت خوب بهشون. اینا ناراحت از اینکه توی بودشیرکه استکهلم مسجد میارن، باز میکنن که واقعا اذان بدن. مردم ناراحتن که ساعت 5 صبح اونا اذان